سلام عرض میکنم خدمت دوستان عزیز. خیلی مخلصم و ازتون ممنونم که باز به من افتخار دادید و تشریف آوردید برای دیدن این ویدیو. دوستان قراره تو این ویدیو ما گیم پلی بازی آخر ویکند لیگمون، یعنی 2 تا اکانت ویکند لیگمون رو بزنیم که یکیش داخل نسل 9 و یکیش داخل نسل 8 هستش و یه توضیح کوتاهی هم در مورد نحوه سریع دفاع کردن بذاریم. امیدواریم که مفید واقع بشه. خب دوستان، اولین بازی هم داخل نسل 9 هستش که ما متاسفانه بازی قبل رو که میتونستیم، یعنی در واقع میخواستم بازی 13 که رنک 2 بشه رو رکورد کنم، ولی خب متاسفانه دیسی شدیم. اون 2 تا بازی دیگه هم باختیم. حالا بدون هیچ حرف و حدیثی بهونه‌ای بیاریم اون 2 تا رو باختیم، ولی خب بازی قبل رو دیسی شدیم. اومدیم بازی 12 رو بزنیم که یه ذره حالمون هم گرفته است، ولی خب انجام میدیم. آقا بریم سراغ بازی. همین اول هم یه سوتی بعدی میدیم. بابا این چیه؟ خدا وکیلی باز هممون پیش میاد توپ رو قطع میکنن سمت دروازه خودمون میفته. ای بابا. دوستان در اون کارت زیدان بگم، واقعا اون کارت 24 تا بازی که رایگان داده بود یه لول دیگه ای داره. این کارت یه جوریه، یعنی نه پاساش خوب میرسه، نه دفاع خوب میکنه، نه جایگیریاش خوب. حالا من این احساسو دارم، شما هم نظرتون رو به ما بگید. رفم خوب بازی میکنه. دوستان که از متدهای دفاع کردن اینه که اکثرا با دفاع آخرا دفاع میکنم، ولی من معمولا با هافبک دفاع میکنم. حالا تو ویدیو ببینید با هافبک میفتم دنبال بازیکنای حریف. دیگه دفاع آخرا معمولا دست نمیذارم که اون خط مرکزیشون از هم، یعنی جدا نشن، نظم دفاعی به هم نخوره. Well, Derek, he's a player that thrives on goals, and he scored a hat-trick last time out, and I'm sure we're going to see him play with great confidence today. He really looks to be a threat whenever گل بعدی خورد. چه گل بعدی خورد. سویچ اشتباه اینجا میگن، بعد سویچ کرد. واقعا بعد سویچ کردیم. طرف هم بازیش خوبه. آقا این هیرو که من داشتم تو نسل 9 کارت قویه، ولی تو نسل 8 واقعا یکی از ضعیف‌ترین کارت هایی که بازی کردم. تفاوت گیم پلی هم تو این نسل واقعا ما هم فرق داره. یه پلیر مثلا بازیکن قویه، ولی تو مثلا نسخه PS4 بازیکن ضعیفیه. این هم هستش. ای بابا چقدر توپ لو میدی. هیرو چه قطعایی میکنه. یه دروازه‌بان هم داشته باشید پاسای بلند و خوب بده، واقعا نعمتی. ای بابا. آقا تو آپدیت نسل 9 هم مثل این که دیگه دفاع دوباره به این صورت خیلی جا نمیمونن. یه ذره فیکسش کردن دیگه، میرسن مثلا کارت با سرعت 84 به سرعت 97-98 هم میرسه. اینا دوباره برگردوندن، بهتر هم هست. با موقع هر بازی 10-11 تا گل داشت. ای وای. میگم واسه بازی قبل دیسی شد یه ذره تمرکزمون به هم ریخته، ولی حالا انشالله کامبک میزنیم.
شانسی آوردیم ما. طرف اون زاویه میزد 100 گل. Well, Derek, this has been a really good performance, as you can see. They've created numerous chances, they're winning the game comfortably, and they could go on and score more. این کارت گیوکرس هم هفته اول که تو داخل ابجکتیو درفت بودش کارت خوبی بود، ولی کنم باز نرفش کردم، چون دیگه مثل هفته پیش بازیکن‌ها رو رد نمی‌کرد. گل تمیزی بود. از زیدان بعد گفتیم پاس گل داد، گیوکرس هم که گل عجیبه واقعا. زیدان چه حرکتی کرد. منظورم دفاع کردن اینجا بود که من با هافک ها میرفتم دنبال بازیکن حریف که توپش رو بگیرم. اینجا هم نگاه کردید باز من با اصلا سویچ نکردم رو خط دفاعی، گذاشتم هافک بیاد که تو دفاع تعداد بازیکن ها بیشتر بشه. به چشش زدید دوباره. ای بابا. میبینید اینجا همش با هافک بودن، دیدم دیگه نمیرسه رو دفاع سویچ کردم. این دوتا هم باید حواستون باشه. البته میگم شما بهترین دفاع هم تو بازی داشته باشی. تو مسابقات FC پرو دیدید دیگه چقدر تعداد اینا خودشون پرو پلیرن دیگه، ولی تعداد گلا چقدر زیاد بود. البته که ما 5 دفاعه بازی میکنیم و شلوغ‌تره، ولی این هم باید در نظر داشته باشید. نیمه اول هم که 2-1 شد، یعنی تعویض کنیم بازیکن‌ها رو. گیلمو رو بیاریم و زیروبرت جای زیدان. این هم سلطان هم اومد. ارباب وقرس بیاد کامبک رو زدیم. طرف ریتن توتی هم داره. ما با هیروی پیس 80 دفاع میکنیم. با این دیمارکا هم کارت خوبیه، فقط یه مشکلی داره، استامیناش کم و قد و هیکل نداره، یه سرعت هم یه مقدار پایینه. وگرنه تو شوت زدن و تو پاس دادن کارت معرکه‌ای اگر فودر اضافه دارید حتما توصیه میکنم انجامش بدید. ولی هیرو عجب دفاعی خدا وکیل، رد نمیشه ازش. با یه نکته هم بخوام در مورد قیمت کوین بگم، چون این ویدیو بعدا صدا گذاری انجام میشه، قیمت واسه همین آب و تاب نداره زیاد، وگرنه موقعی بازی من انقدر ساکت نیستم و حرف زشتم که این بلبل میزنم. در مورد قیمت کوین بخوام بهتون بگم، متاسفانه بعد مهمترین ایونت بازی قیمت ها ریزشیه، میاد پایین. شاید تا توت نزدیک همین 140-150 تومن بشه. البته دلار که الان هر روز میره بالا، یه جوری تناسب رو رعایت میکنه، ولی احتمالاً تا توت قیمت 130 تا 150 تومن باشه. که البته اگه
واقعا هر سال قیمت کوین داره میاد پایین تری، که دلایلش هم اینه که هنوز نسل 8 یعنی PS4 هم مارکتش یکیه، ولی اگه 1% تو فیفای بعدی مارکت ها رو جدا کنن، یعنی باز PS4 دیگه ورژنی ندن، قیمت کوین 100% افزایشیه، چون تعداد PS5 خیلی کمتر از PS4 هست و خیلی از این واقعا مزرعه تولید کوین دارن روی PS4 بازی میکنن که به قرص گل تساوی رو میزن. حیف شد اون بازیکن هلندی نتونست قهرمان بشه، این به قرص ما آپگرید بشه. با نت هم که میبینید، حالا پینگ شما یادم رفت اون گزینه‌اش فعال کنم بزنه، ولی فکر کنم همون 50 تا 80 متغیر. شبا که بازی میکنم 50 هست، 50 تا 60، یعنی اصلا 80 نمیره، ولی تو طول روز 80 که میره. هیچ بعضی وقتا از 50 یه دفعه میره 130 140. 10 دقیقه بازی همچین پینگیه، واقعا اذیت میکنه. توپی میگیره گیلیمور. اینم کارت ارزونیه، واقعا هم گیم پلی داره. چند از این بازیکنام استفاده میکردن، خواستید تست کنید. چیپی میزنه بلینگام. تیم مستضعف است. بازیکن مجانی، زیدان مجانی به قرص 10 تایی. بقیه هم یه SBC شانسکی به ما داده. چقدر بد زد. کرس میکنه طرف، پاس بلند بازی گلر اینجا به کار میاد، بکشی زیرش به قرص در بیاره. اینم گل 4 رو. الان دارم این بازی میبرم واقعا ناراحت میشم، حیف اون بازی قبلی که دیسی شدم. یه روش دفاعی میکنه پدر صلواتی، رد نمیشه تو ازش. ای وای، خیلی گل. خیلی اینجا عجله، خیلی اینجا عجله. این هم گل 5. طرف هم میخواد لفت بده که لفت رو داد. 5-2 بازی به پایان رسید. حالا خودم که گیم پلی راضی نبودم. خیلی سریع بریم سراغ نسل 8. این یکی از قوی ترین تیمایی که من دارم. حالا عکسش هم گذاشته بودم تو چنل. یا میا هم نیمکته، یعنی واقعا نمیدونم جایی کی بازیش بدم. قیمتش از کانتونا بیشتره، ولی کانتونا چون یه فیزیکی داره فعلا ترجیح میدم کانتونا رو بذارم. پینگ هم که میبینید. آقا در مورد تفاوت نسل 8 و نسل 9 بگم، تفاوتی که 100% داره، ولی خب شبیه همه قطعا. یعنی چیز عجیب و غریب نیست که اینجا بتونی رنک 2 بزنی اونجا نتونی، ولی خب سری تفاوتایی داره تو گیم پلیش دیگه. اونم عادته، یعنی هر کس جفتش بازی کرده باشه راحت میتونه جفتش پلی بده. بریم برای رنک 2 این اکانت. دوستان توجه کنید، من همش با هافک سعی میکنم دفاع کنم. سعی میکنم دست به خط دفاعی مثلا نزنم، چون یه دفعه باز میشه، یه راه پیدا میشه میره تو گل. طرف هم از اینا هی پاس میده. این تو مخی من، اعصابم به هم میریزه اینا که هی پاسکاری میکنه.
یه پاس میدن عقب، مالکانه بازی میکنن. وینیسیوس چه کارتیه خدا. به این اکانت همه چی میده، بقیه اکانت ها من باید با اوکامپوس پلی بده. این ساوا هم از این پیک آیکونه -88 برداشتیم، کارت قویه. این اریک کانتونا تو گلی میزن. از این پیکای ابجکتیو هم اینو به ما داد کانتونا رو. داشتم میگفتم این آیکون پلیر 88 حتما ببندید، چون شانسش بالاست. من از 9 تا اکانت همه رو تقریبا بستم، نصفش کارتای خوبی به من داد. و این که حالا جدا از اون یه مقدار کوینی هم بابت اون پکایی که میبندید بهتون میده. چون میگم تیم من فقط از این اسپیسی ها قوی میشه دیگه، بازیکنی که به ما نمیده. ای وای چه اشتباهی کرد. ای بابا، یکی از بدیهای این کامرا اینه که گوشه‌های زمین دیده واقعا نمیشه. اگر بیام سفر رو بزرگتر کنم، رولات دیگه‌ای بذارم، بازیکن‌ها ریزتر میشن. یه جا پا میندازی فکر میکنید دقیقاً جای درست پا انداختنه، ولی یه فاصله کوچیکی داره بازیکن ازش رد میشه. واسه همین این کامرا رو میذاریم. ولی خب بعدیش هم اینه دیگه، گوشه‌های زمین معلوم نمیشه. بزن جون هر کی دوست داره. ایوا بعد پاس میدادم کانتونا. حریف چغره ها، چغره تو مخی. تقریبا با همه اکانتامون هم دیمارکو رو بستیم، کارت قویه. گرت بیل هم یارو داره. گرت بیل کارت خیلی قویه. ایف یه فودر نداره ولی داشتم 100% میبستم. الان کارت بیسش هم واسه من خیلی خفنه. حالا این کارتش که واقعا خداست، بازی در میاره قشنگ. ببینید اینجا من رو بازیکن هافک هم سویچ بودم، یعنی رو دفاعم نبودم، چون دفاعم یه نفر هست که اونو گرفته دیگه. بهتره من با این سویچ کنم که خالی نشه اون بازیکن دفاعم یا دریبل نخوره. با این چه سانتی. حالا ما تعریفش رو کردیم. اینجا نها کنید، من یه ذره با دفاعم سویچ کردم، بعد اومدم رو هافک. ببینید اینجا هافک نذاش طرف شوت بزنه. اینا نکات ریز دفاعی. حتما اگه خواهید دفاعتون بهتر شه باید با هافک ها دفاع کنید. البته تو سیستم 5 دفاع، سیستم های دیگه حالا داستان های خودشونو داره. یا من پارسال همش 4-4-2 بازی میکردم، ولی تو این سیستم جدید بازی رو که این سرکشنا رو لالت دنیا نرم واقعا سلبا. این سرکشنا رو برداشتن دیگه، مثلا تو 4-4-2 اون هافک ها نمی اومدن، LMRM نمی اومدن دفاع.
برای همین دیگه مجبور شدیم یعنی 5 دفاعه. اگه من 5 دفاعه فول بک ها رو بذارم عقب بمونم، آره واقعا ترکیب دفاعی و کثیفی، ولی میبینید که همش جلو هم. الان این مپ پایین بازی رو ببینید، من 3 نفر فقط تو دفاعم هستش. نمیدونم این کجا چه توپی گرفتش، این کجا میشه کثیف بازی و این حرف. با بریم وقورس هم نیست کار سانت بکشیم هد بزنیم. طرف هم چقدر بازی 13ام رنکیده واقعا سخت. بریم یه تعویضی بکنیم. زیروبرتو رو بیاریم یا نیاریم. بذار بیاریم جای جاوی یه ذره سوتی داد گل خوردیم. قبلا این کمک های پایین صفحه بودش که مثلا میزدیم آقا این فول بک ها اضافه بشن. امسال اینو برداشتن، نمیدونم واسه چی همچین کاری کردن. نزدیک بود بخور، دفاعی کرد تا تو. آقا تو این آپدیتی دارید گلرها خوب نمیان بیرون که تو پای کورنر رو جمع کنن. یه ذره رو کورنر زدناتون یه برنامه ریزی کنید، میشه 1-2 تا گل هر بازی هر رو کورنر زد. چون اوایل بازی که نرف کردن کورنر رو، هر بازی 1-2 تا کورنر گل میشد. ایوا طرفم خوب دفاع میکنه. چه توپگیری میکنه بینی. ای در موقعیت نمیزنم دیگه. بعد الان یکی میخوره به من گرت بلش بمیزن. آقا اینجا دیدی من رو هافک سویچ کردم، یعنی دفاع خودش بودش دیگه، نتونست رد بشه. دفاع خودش سی پی یو خودش دفاع رو میکنه. من اومدم رو هافک دقیقه خودش دفاع رو کرد. یکی از مشکلات این ترکیب 5-3-2 هم اینه که جلو یه دفعه توپ باید دست بدید، بعد جا دست بدید، ضد حمله‌های بدی میخورید. دیمار خور میداد استامیناش دقیقه 60 دیگه وسطاش دیگه نمیده. بازی هم بازی سنگینی، گلی هم زده نمیشه. بریم واسه ضد حمله. تو این 13 بازی یه بازی هم میا هم استفاده نکرد. اینم گل. و پاسای دیمارکو رو اینجا میگفتم یه تعویضی هم بزنیم. وقورس رو بیاریم. وقورس وقتی جلوید عالیه، طرف سعی میکنه پرس کنه، سری بازی کنه، دفاعشو تقریبا خالی میشه.
یه پاس بلند راحت میتونه بازی رو از پرس در بیاره. یا من چون این بازیکن خیلی علاقه دارم، یکی از دلایلش اینه اولین باری که تونستم رنک 1 بزنم فکر کنم فیفا 21 بود، با همین وقورس زدم. حالا بعدم وقت کنم عکس اون ترکیبم واسهتون میفرستم. وقورس و زلاتان کنار هم بودن. اون موقع بازی جذابیت دیگه داشت واقعا. هر سال گیم پلی بدتر از سال بعد میشه، یعنی به تجربه هر سال است و میگیم آقا این امسال دیگه گیم پلی درست میکنن، میبینیم بدتره، میگیم ای بابا پارسال بهتر بود. امیدواریم سال بعد واقعا اینطوری دیگه نباشه. وای باید میدادم وقورس، چه پاس بدی دادم. دوستا این دقایق میرسه اکثرا من پیام میدن کامبک میخوریم، نمیتونیم بازی رو نگه داریم. این مواقع باید یه مقدار بازی رو مدیریت کنید، یعنی حمله های الکی نکنید، یه مقدار پاسکاری کنید، یه مقدار وقت کشی کنید. شانسی هم آوردیم اینجا. یعنی تو فینال مسابقات اف سی پرو وقت کشی میکردن دیگه، وقت کشی کردن دیگه همه جای فوتبال واقعیش هم مرسومه. چه پاس بدی هم دادم اینجا. حالا خیلی سعی کنید جوانمردانه بازی کنید. همین الان طرف به من گل بزنه شک نکنید همزن رو میزن. برای همین میگم یه مقدار باید بازی رو مدیریت کنید، که بازی عادلانه نیست که خیلی جوانمردانه بازی کنیم. تیمامون برابر نیست، نتامون برابر نیست، زیر ساختمون برابر نیست. شک ندارم همین فکر کنم با پینگ 10-20 داره با من بازی میکنه. دوستان دقت کنید، اینجا من با هافک دارم دفاع میکنم. دیگه من تصمیم گرفتم ویدیوی جوایز رو نذارم، چون یه مقدار فکر کنم زیاد واسهتون جذاب نیست. دیگه تصمیم گرفتیم همین گیم پلی رو بذاریم. خیلی ممنونم ازتون که تا انتها تماشا کردید. میدونم عیب و نقص زیاد داریم، شما بزرگی خودتون لطفاً ببخشید. سعی میکنیم از در آینده پیشرفت کنیم ان شاءالله. کنار صدا تصویرمون هم بیادش. امیدوارم ویدیو واسهتون مفید باشه. حتما نظراتتون رو بنویسید، من آخرش میخونم و اگه شدم جواب بهتون میدم. خیلی مخلصم. خدا نگهدار.